به شما بینندگان عزیز. دانیال هستم. با سری برنامه‌های گام بعدی در خدمت شما عزیزان هستیم به همراه خواهر لویز مخوف. خواهر لویز خیلی خوش آمدید. جدا میگم که واقعا برای من باعث افتخاره که در کنار شما میتونم این خدمت رو انجام بدم. اگه عرض سلام دارید خدمت بینندگان بفرمایید. ممنونم دانیال جان. خدمت شما همینطور و بینندگان عزیز سلامی گرم دارم. خیلی خوشحالم که وقت گرانبهاتون رو با ما گذاشتید. امیدوارم مطلبی رو که امروز با هم صحبت میکنیم مورد منفعت، مورد بهره شما باشه و لذت ببرید، بتونیم جلب توجه شما رو بکنیم. ممنون از شما. من که خودم شخصا بی‌صبرانه منتظرم که موضوع امروز که روح مکاشفه و قوت است و بشنویم از شما، ببینیم که چه برکتی بر ما داره. بله، یکی دیگه از جنبه‌های روح القدس رو می‌خوایم امروز با هم صحبت بکنیم. همونطور که اشاره کردید روح مکاشفه و روح قوت هستش. مکاشفه همونطور که مشخصه یعنی یه چیزی رو کشف بکنی، از روح کشف، از کلمه کشف میاد. کشف هم که باز شدن یه مطلبه. این روح القدس هست که مطلبی رو برای ما باز می‌کنه. یکی از کارهای مهم روح القدس اینه که کلام و گفتار خدا و همینطور عیسی رو از طریق یا نبوت یا از طریق کلام به ما منتقل کنه، به ما انتقال بده. هم عیسی هم روح القدس با کلیسا که بدن مسیح باشه، ما ایمانداران باشیم، صحبت میکنه. به هر کدوم از کلیسا ما در کتاب مکاشفه وقتی که میبینیم به 7 کلیسا عیسی صحبت میکنه، این جمله مشترک تو همشون هست. میگه که آنکه گوش شنوا دارد بشنود که روح به کلیساها چه میگوید. اینو عیسی داره میگه. پس عیسی و روح هر دو صحبت میکنن و هر دو میخوان مطلبی رو برای ما کشف، به اصطلاح باز کنن، بتونیم بفهمیم. در این پیام ها ما میبینیم نقشه های خدا و همینطور نقشه های شیطان رو برای اینکه ما بفهمیم اینا رو در واقع رو میکنن برای ما، میفهمونن به ما. مسیح به شاگردانش اینطور گفت که باید بره تا روح به اینها نازل بشه. یعنی تا زمانی که خودش بر زمین هست روح خدا نیست که بخواد، نه که نباشه، کار میکنه ولی رسما بر زمین نیست. باید بره تا روح نازل بشه و کارهایی که روح در ما میکنه مسیح دونه دونه نام میبره. در بابهای 14 تا 17 انجیل یوحنا ما میبینیم مخصوص در مورد روح القدس صحبت میکنه و دعای عیسی است برای شاگردانش، برای ایمانداران، برای دنیا و یه مقدار در مورد روح القدس و زمانهای آینده صحبت میکنه. میگه که اینطور میگه چیزایی که اسم میبری، یکیش اینه که میگه روح بهشون فیض و آرامی میده. روح کلیسا رو تأسیس میکنه. ما در باب 2 اعمال رسولان میبینیم که در روز پنتیکاست در واقع کلیسا تأسیس میشه و ظهور روح القدس رو میبینیم به چه شکل هست در این قسمت از کتاب اعمال رسولان و میبینیم که از طریق قدرت و حضورش چطور در زندگی ایمانداران اولیه و الان عمل میکنه. روح القدس همونطور که قبلا باز گفتیم یکی از شخصیت‌های تثلیث اقدس هستش. روح القدس که این کلام رو برای ما باز میکنه. من بارها شده تجربه شخصی آیه‌ای رو خوندم، مطلبی رو خوندم، خب اوایل بلد نبودم، همینطور میخوندم و میرفتم، دقت نمیکردم. الان که سنم یه خورده بالا رفته بیشتر دقت میکنم. جاهایی هست که میگم منظور چیه، خیلی گنگه، مبهمه. اولین چیز روح القدس رو برای من باز کن. اغلب شده مثل یه چیزی اینطوری انداخته تو دلم یا مغزم، یهو متوجه شدم چیه. اگه نه خب کتاب ها هست، چیزای جنبی هست، کتابای تفسیر و مهمتر همین که میرم از شوهرم میپرسم ببینم چون بهتر از من میدونه. در حال روح القدس که کلام خدا رو برای ما آشکار میکنه. این سوال که ما که هستیم، چه کسی هستیم، یه سوالیه که معضل فکری خیلی هستش، مخصوصا جوانان زمانی که نسبت به خودآگاه هستن. ما کی هستیم؟ اگه ما بتونیم جواب این سوال رو بدیم، اون وقتی که ما هدف وجودی خودمون رو خواهیم فهمید، که اینو میخواهیم فهمید که ما محصول تصادف و شانس نیستیم. بدونیم کی هستیم، تازه این سوالات برای ما جواب داده میشه. چون که در اون محصول شانس بودن، تصادف بودن یا
تکامل بودن توش هدف نیست. این که من کی هستم در خداوند هدف وجودی من مشخص میشه. برای هدف داشتن یا اینکه هدف بودن باید یه معنی بالاتر از علل وجودی ما باشه. ما بر اساس کلام خدا، طبق کلام خدا، ما ایمان ما بر اینه، چون که میگه که ما به شبه خدا آفریده شدیم و خدایی که خالق هستی و کائنات، خالق ما هست، ما به شکل او آفریده شدیم و از این وجود ما از موجودیت خدا نشأت گرفته، سرچشمه گرفته. ما خودمون شخصا قادر به شناختش نخواهیم بود اگر خودش رو به ما معرفی نکنه، نشناسونه، چون که ما مخلوقیم، خالق اونه. مخلوق نمیتونه خالق رو بشناسه اگه خالق خودش رو به مخلوق نشناسونه، اونو در دسترس نذاره. ما الان خب در دنیای سقوط کرده قرار گرفتیم و چون دنیا در این سقوط هستیم، باز میگم قادر به شناخت خدا نخواهیم بود مگر اینکه خودش رو به ما بشناسونه. مخصوصا در کتاب اشعیای نبی میگه که اصلا گناهان ما بین خدا و ما یک حائل، یک مانع، یک دیواری شده که چشمامون رو کور کرده، بنابراین قادر به شناختش نیستیم. این در اشعیا 59 این سوال مطلب رو مطرح میکنه. خب این سوال که حالا در این دنیای سقوط کرده بشر چطور خدا رو بشناسه، این یه سواله. جوابش هم اینه که نمیتونه. واقعیت اینه که نمیتونه انسان، مخصوصا در این مقطع، بشناسه. آیا خدا این کار رو خواهد کرد؟ جواب 100% بله است. برای اینکه شاهد داریم، مدرک اصلی کتاب مقدس میگه بله و شهادت زندگی خودمون میگه بله. خداست که خودش رو میشناسونه به ما. کتاب مقدس مکاشفه نوشته شده و آشکار خداست. ما در کتاب مقدسه که خدا رو خواهیم شناخت. این کلام مدون و آشکار خداست که الهام خداست در واقع از طریق روح القدس به انبیایی که اینو نوشتن، به نویسندگان این کلام که در طی قرون متمادی نوشته شده، این به اصطلاح الهامی بوده که خود خدا داده به این نویسندگان و این انبیا. حالا ما چون سقوط کردیم، روح القدس 2 کار در ما انجام میده. یکیش اینه که کتاب مقدس رو تو این دنیای سقوط کرده از طریق انبیا برای ما باز میکنه، آشکار میکنه، میفهمیم. بله. دوم این که حالا که کلامو فهمیدیم، ما رو قادر میکنه که کلامش رو زندگی کنیم. پس 2 کاری، یکی میفهمیم، یکی همون رو زندگی میکنیم. 2 چیز داره. این 2 نقش روح القدسه که در واقع مربوط میشه به روح مکاشفه. کلمه مکاشفه رو استفاده روی کشف. این 2 کار رو در واقع در ما مکاشفه میکنه. فهم کلام خدا و زندگی کردن مطابقه. اونم نه که به زور خودمون باشه، روح القدسه که ما رو قادر میکنه و این میشه فیض. اون روحی که ما رو قادر میکنه، اونی رو که فهمیدیم زندگی کنیم، باز به قوت خودمون نیست، به طریق روح مکاشفه. این روح القدس، روح مکاشفه باعث این میشه که ما خدا رو بیشتر بشناسیم. بله. برای خدا رو کشف کنیم. دقیقاً بله، برای اینکه ما رو در یک رابطه عمیقی میبره، اصلا خود به خود باز میشه اینا برای ما. خدا مرحله به مرحله، مثل یه بچه‌ای که تازه به دنیا میاد، شروعش میگه که در رساله عبرانیان میگه که نویسنده عبرانیان البته معلوم نیست کی نوشته، ولی اینطور میگه که اول محتاج به شیریم، مثل یه طفل، مثل یه نوزاد، بعد یواش یواش آماده میشیم گوشت بخوریم و این کار مکاشفه روح القدس اینطور در رشد درک کلام خدا و اینکه اون قدرتی رو به ما بده که همون رو زندگی کنیم. چون دانش تنها کافی نیست. دانش اگر به مرحله به کار بردن در زندگی به دردم نخوره، فایده ای نداره. رو تاقچه میذاریم خاک میخوره. باید بتونیم این رو زندگی کنیم و اینجاست که این روح مکاشفه در واقع از طریق فیض واقعا ما رو کمک میکنه بتونیم خداگونه زندگی بکنیم. پس بنابراین این روح القدسه که در واقع کلام خدا رو به ما میرسونه، به ما میفرسته، به درون ما میفرسته. در مورد اول وقتی که گفتم کتاب رو میفهمیم، ما وقتی این کلام رو میخونیم، کتاب مقدس رو میخونیم، ما میبینیم خدا به طرق مختلف با ما حرف میزنه. خب
مثلا ما مکالمه خدا و موسی رو در کوه سینا میبینیم، ببینیم داره روبرو حرف میزنه با خدا. یا مثلا در کتابای مزامیر داوود یا آصاف، مزمور قره و تمام اون چیزایی که بعضیاش ناشناسه، در تمام اینها ما میبینیم تحت الهام روح داره به اصطلاح با ما حرف میزنه. این مستلزم اینه که ما قلبمون رو به مسیح داده باشیم، روح القدس بیاد. ولی یه سوال برای کسایی که تازه ایمان آوردن این پیش میاد که خیلی موقع ها، یعنی برای خود منم که اوایل ایمان آورده بودم، شاید برای خود شما میگیم که وقتی کلامو میخونم من چیزی متوجه نمیشم یا خیلی کم متوجه میشم. میگین که خدا صحبت میکنه. حالا شما دارید الان توضیح میدید، اگه میشه یکم اینو بازترش بکنید که برای کسایی که تازه ایمان آوردن اون اولین مرحله رو بگیم که چطور متوجه بشن، استمرار بدن، اون کار رو انجام بدن، بعد به این مرحله‌ای که شما دارید میفرمایید برسن. ببینید خدا رو شکر البته برای ترجمه های جدید که میاد اینا سعی میکنن ترجمه چیز خیلی ادبی پیچیده رو ساده تر بنویسن که هر کسی بتونه متوجه بشه. اوایل ایمان همونطور که گفتم مثل نوزادیم، شیرخوریه. بچه خودش شیر میخوره که نمیدونه داره چی میخوره، این فقط میدونه محتاج به شیره. ما میخونیم زندگی چون در رابطه قرار میگیریم، مثل باز میگم یه زن و شوهر هرچه بیشتر با هم زندگی میکنن همدیگر رو بهتر میشناسن، چون رابطه شناخت میاره. صداهای زیادی دور و بر ما هست، ما در طول این رابطه اگر دقت بکنیم صدای زمزمه روح القدس رو در بین صداهای بلند دنیا در مورد این خروشی که دور و بر ما هست میتونیم تشخیص بدیم و این به مرور در اثر شناخته، در اثر رفتن به حضور خداست، موندن در کلام خدا. کلام خدا رو بخونیم، اگه لازم شده چند دور بخونیم. اوایل اگر کمک احتیاج داریم از شبانان، از کسایی که معلمن، یا در هر حال کسایی که یه عمری در گذروند، الان هم خدا رو شکر برای اینترنت، برای امکانات تکنولوژی که داریم درک بکنیم و مثل نبی بگیم که این کلام رو خوردم و به مذاق من شیرین شد. به یوحنا در مکاشفه میگه این کلام رو بخور. اما باز در عهد عتیق در مورد حزقیال، در مورد ارمیا، در مورد اشعیا میگه بخور، این رو بخور. این که مثل خوردنه. برای چی؟ برای اینکه یواش یواش از چیز ساده مثل شیر ما شروع میکنیم به گوشت تموم میکنیم. بریم یه استراحت کوتاه سریع بکنیم، برمیگردیم این مبحث رو حتما ادامه میدیم. با ما همراه باشید عزیز. خیلی خوش آمدید عزیزان به برنامه گام بعدی. قبل از اینکه بریم استراحت بکنیم داشتیم با خاله لویز عزیز در رابطه با روح مکاشفه صحبت می‌کردیم. لویز جان، شما داشتید در رابطه با شیرخوارگی، وقتی آدم تازه ایمان میاره تو اون دوران شیرخوارگیه و وقتی کلام رو تازه داره میخونه صحبت می‌کردیم که باید اینو استمرار بده، شروع کنه به خوندن تا صدای خدا رو در اون به این تشخیص بده. و قبل از اینکه بریم استراحت این به یاد من اومد که دقیقا مثل صدای بچه آدم. توی اگه 20 تا بچه باشه، بچه آدم که حتی گریه بکنه یا خندش صداشو میشناسه، چون انقدر باش در تماس، انقدر باش وقت خیلی مهمه. وقتی باش وقت میذاری صدای بچه تو قشنگ تشخیص میدی. مثلا خانواده است. خانواده است. وقتی در این خانواده الهی قرار میگیریم، شما در خانواده صدای پدر، مادر، پدر بزرگ، مادر، این تمام نزدیکان رو، نه فقط بچه، زن و شوهر، قشنگ ما میتونیم تشخیص بدیم. کلام خدا از طرق مختلف صحبت میکنه. بابا ما حالا گفتیم الهام بوده چیز، ولی همین طبیعت زیبا. آیا فکر میکنید تصادفی اینطوری مثلا یه درخت خاصی اونطوری سالهای سال قرون متمادی همونطوری عمل کرده، یه درخت دیگه یه جور، اینا تصادفی بوده؟ نه،
از طریق طبیعت کلام خدا میگه با ما حرف میزنه. در رساله رومیان این رو ما میبینیم. فقط از یک روش خدا استفاده نمیکنه برای ایجاد ارتباط با بشر. ما میگفتیم از کلامشه و بعد میبینیم که از طریق انبیا هست، از طریق یه وقت میبینی یه دوستی یه کسی یه چیزی میگه فوراً باز میشه، یا موقعی که داریم میخونیم یا مثل یه چیزی انگار یه برقی روشن شد، یه هوی فکرمون باز شد، اینو فهمیدیم. پس خدا از طرق مختلف مخصوصاً از طریق انبیا که تحت الهام روح به اصطلاح اینو نوشتن با ما حرف میزنه. البته من تو پرانتز بگم از روش‌های مختلف با ما حرف میزنه، ولی بله. تنها راه رسیدن به خدا و این ارتباط برقرار کردن عیسی مسیح. بله درسته. یه جنبه دیگه‌ای که روح القدس داره روح قوته. علاوه بر این که کلام خدا رو برای ما که باز میکنه و ما میفهمیم اون رو زندگی میکنیم، یکی دیگه اینه که روح قوته. ما میبینیم که اصلا در کلام خدا ما اغلب مخصوصا تو کتاب زکریا و همینطور میکا میبینیم که اصلا این روح خدا رو به عنوان قوت خدا بهش میدن. یعنی روح خدا مساوی قوت خدا. پس یک عنوان دیگه‌ای که برای روح خدا داریم و یک کار دیگه، جنبه دیگه‌ای که داریم براش روح قوت هست. باز ما پولس رسول در عهد جدید می‌بینیم به تیموتائوس اینطور می‌نویسه، میگه خدا روح ترس رو به ما نداده. گویا حالا تاریخ میگه کتابای جنبی که گویا ترسیده بوده، چون تیموتائوس شبان کلیسای افسوس بوده و در اونجا یه شهر بت پرست و در حال حالا این یه مقدار ترسیده بوده، از جوان بوده، شبانی کلیسای بزرگی رو داشته، اون وظیفه‌اش اینو ترسونده. میگه چی؟ خدا روی ترس رو به ما نداده، بلکه روی قوت، محبت و تأدیب را، منظور نصیحت را. تأدیب میگه منظور چیز نیست، اعضا رو کتک نمیزنه، تأدیب منظور نصیحت و پند و اردرزه. و ما باز لغاچا میبینیم که میگه عیسی به قوت روح خدمتش رو شروع کرد. به قوت روح. باز میبینیم به قوت روحه که میره بعد از تعمید تجربه میشه و میبینیم که روح القدس داره این پشت صحنه داره کار میکنه. همینطور لوقا 1 در مورد قدرتی از بالا اشاره میکنه. به مریم میگه که قوت حضرت اعلی بر تو سایه خواهد افکند. میبینیم کلمه قوت رو استفاده میکنه. باز ما عیسی رو بعد از قیام تو اون فاصله 40 روزی که بر زمین بود، ما میبینیم که قبل از صعودش تو اون فاصله اینو به شاگردان میگه چون روح القدس به شما میاد، آخرین جملهش اینه و با این بالا برده میشه، میگه چون روح القدس بر شما آید قوت خواهید یافت و شاهدان من خواهید. اول میگه قوت خواهید یافت، بعد شاهد خواهید بود. ما این باز قوت روح القدس رو تو منزل کرنلیوس میبینیم، باب 10 اعمال، که وقتی که از پتروس دعوت میکنن بیاد براشون صحبت بکنه در مورد به اصطلاح، و کرنلیوس هم کار جالبی میکنه، تمام فک و فامیل و دوست و آشنا و تقریبا نصف شهر رو ور میداره میاره تو خونهش، یعنی یک هزار حسابی جمع میکنه. و ما اونجا میبینیم، میگیم پتروس به این جمع اینطور میگه عیسی ناصری را، در مورد عیسی ناصری که خدا او را چگونه به روح القدس و قوت مس نمود. این رو ربط میده به عیسی که عیسی خودش به روح القدس به قوت روح مس بوده و این با این مس بوده که طی راه میکرده، میگه سیر کرده، اعمال نیکو به جا می آورد. باز از طریق قوت روح. ما آرزوی پولس رسول رو برای کلیسای رومیان ما میبینیم وقتی که داره براشون دعا میکنه، به این برمیگرده، آخر سر رسالش رو با این دعا تموم میکنه، میگه که تا به قوت روح القدس در امید افزوده شوید. ما باز در طول کتاب مقدس ما انبیا، داوران، پادشاهان، حتی کاهنان رو میبینیم که چطور به قوت روح القدس کارهای مافوق طبیعی خدا رو ظاهر میکردن، باعث معجزات عجیب میشدن و این به اصطلاح این ظهور این معجزات فقط به قوت روح القدس بود که انجام میشد. ما پتروس رو میبینیم در رساله دومش اینطور میگه که نبوت به اراده انسان هرگز آورده نشه، یعنی به اراده انسان نبوده، بلکه مردمان به روح القدس مجذوب شده از جانب خدا سخن گفتن. این چیز نبوت رو داره میگه باز قوتی که از روح القدسه. یا اینکه باز پولس میگه که نقشه خدا توسط روحش به رسولان و انبیای خدا به روح مکشوف شده.
خب بعد پولس در اغلب رسالاتش ما میبینیم که چطور خدا توسط روحش کلیسا رو مجهز میکنه به قوت. حالا ممکنه در خیلی از موارد خودش رو زندگی و خودش رو به اصطلاح تو زندگیش خودش رو ناتوان و ضعیف میدید. ممکنه ما همینطوری در طول زندگیمون خودمون رو به اصطلاح ناتوان و ضعیف ببینیم، چون که با پولس که فرقی نداریم ما، یا اینکه در ضعف‌های شخصی خودمون نتونیم پیروز بشیم. واقعا خبر خوش اینه که در مقابل ضعف‌های ما با قوت روح القدس رو داریم. او هست که ما رو قوت میده، چون روح قوت در مقابل وسوسه ها، حتی در مقابل ارتکاب گناه، بتونیم به کمک خدا به توسط روح القدس ما مقاومت بکنیم در مقابل این ضعف‌ها. اتفاقا وقتی اون نور روح القدس، اون قوت روح القدس رو ما میاد، تازه جلال خدا آشکار میشه. مثل یک کوزه شکسته‌ای که خورد میشه، بعد با قوت روح القدس این چسبایی که بهش وصل پینه میشه این کوزهه، بعد وقتی توی نور که نگهش میداری 100% این مثل اول نمیشه، ولی اون نوره بعضی جاها از توی اون تاریکی، توی اون نور که میگیری، نور از لای اونا رد میشه. اون موقع است که چقدر قشنگ اون قوت خدا رو میبینی، اون نور خدا رو میبینی که چطور از لای این کوزه رد شده و باعث جلال خدا میشه. حتی در مورد خود من، جاهایی که خود من ضعف داشتم، من حتی روم نمیشد، این شهادت رو میتونم الان بگم که روم نمیشد اصلا صحبت کنم، حرف بزنم. بودی؟ الان نشستم اینجا روبروی شما دارم صحبت میکنم و این جلال برنامه خداست که چطور این قوت خدا، روح خدا، قوت خدا که بر ما میاد، تازه جلال خدا آشکار میشه. و به نظر من خدا عاشق همینه. که تو این ضعف‌های ما قوت پیدا میکنه تا نام جلال پیدا کنه، بگیم که خداوند جلال بر نام تو. واقعا مطلب قشنگی رو گفتی. اینو گفتید یاد یه چیزی افتادم، ولی خارج از این نوتامون، یک هنرمند ژاپنی که کارش به اصطلاح ظرف و ظروف چینی و اینجور چیزا میسازه و یک ظرف خیلی عتیقه که از یک پادشاهی به بچه‌هاش رسیده بود و اینا، گویا یکی از افراد که موقع تمیز کردن اینو میندازه میشکنه. این ظرف انقدر با ارزش بوده از نظر عتیقه بودن و از نظر اینکه از خانواده نسل دست گذشته. بعد اینو میده به این هنرمند، این به اصطلاح خانواده سلطنتی، بعد اینو ور میداره با یک چسبی که توش طلا هم قاطی میکنه، پودر طلا قاطی میکنه، اینا رو ور میداره به هم میچسبونه ظرفه و اینو صیقل میده قشنگ، از نظر چیز صافه، ولی قشنگ میبینی که این یه ظرف شکسته است. تصویری که از این هست واقعا کاریه که خدا، روح خدا با ما میکنه. هممون شکسته ایم، هممون از زندگی همچین خیلی خوب و چیز نمیم گذشته، همه ما اینطور و روح القدس که اینطور با اون چسب مخصوص خدا ما رو پیوند میده، همون ظرفی رو میکنه که شکستگی های ما مثل طلا اون جایی که وضع شده میدرخشه. این یک جمله قشنگی هم هست در مورد این چیز که خیلی با قلبم حرف میزنه این مسئله. و در هر حال بگذاریم و این کار روح القدس هست که ضعف های ما رو مدد میکنه و ما رو کمک میکنه. در روح تغییر و تبدیل روح القدس، شما گفتید که اول خجالتی بودید، چیز نبود، آسون نبود برای شما و این تغییر و تبدیل رو الان شما میبینید. روح القدس روح تغییر و تبدیل هر کدوم ما. شهادت زندگی ما این رو نشون میده که ما حقیقتا روح القدس در امر تبدیل و تغییر ما چه نقش بزرگی داشته. از همون ابتدا بوده، نقش مستقیم داشته در مورد به اصطلاح آفرینش، قدرتیه که خدا توسط مسیح ارادهش رو در زندگی کسانی که خودش به اون میسپارن به عمل میاره و واقعا به اون چیزی که خدا برای ما انجام داده اگه یه خورده بشینیم عمیقا فکر بکنیم، واقعا میبینیم که خدا بوده به ما قوت داده، از کجا به کجا ما رو رسونده و جز قوت روح القدس نمیتونیم علل دیگه رو بیاریم بگیم. اون قوتیه که میده و در واقع با اون چی که ما در خودمون به اصطلاح تصویری که از قوت داریم فرق داره. ممکنه ما
چیز نیروی انسانی بدونیم این رو، ولی حقیقتا اون چی که روح القدس اضافه میکنه به این مسئله قوت انسانی، یک مسئله قوه تغییر و تبدیله. گفتم کلام رو بفهمیم، کلام رو بتونیم زندگی کنیم. خودمون نمیتونیم این کلام رو زندگی کنیم اگر روح القدس ما رو قادر نکنه. یکی از تعاریف فیض همینه، میگه فیض لطف بیکران و بی حد و حصر خداست و قدرتیه که ما رو قادر میکنه، قوتیه که ما رو قادر میکنه تا شبیه مسیح بشیم، مسیح گونه زندگی بکنیم. این کار زیبای روح القدس. آمین آمین. صحبت کلام خدا شد. میخوام که شما بینندگان رو دعوت بکنم که کلام خدا رو مثل زنبوری که روی گل میشینه اونطوری تفحص بکنیم. مثل پروانه دیدید که روی گل میشینه، بله. یه ذره میشینه پرواز میکنه، ولی زنبور میشینه شهدش رو میگیره و چه چیزی تولید میکنه از اون شهد؟ عسل. حتی کپک نمیزنه، جان و قوت میبخشه. بله. میخوام شما عزیزان رو تشویق کنم که به این شکل کلام خدا رو بخونید تا کلام خدا در شما قوت بیابه. آمین. قوت بیابید و در ضعف‌های شما جلال خدا آشکار بشه. بله. خیلی ممنون لویز جان برای این مبحث عالی. من خودم شخصا برکت گرفتم. عزیزان شما رو به دستان خداوندمون میسپارم تا درودی دیگر. بدرود.